حضرت ایوب بیمار سخت شد، بیماری پوستی. یه بیمار شفا میخواد، گفت بارالله انی مسنی الضر و انت ارحم الراحمین. درسته؟ گفت بارالله، دردشو گفت ولی نگفت دوا بهم بده. سبحان الله. دستشو بلند کرد، بیماری پوستی، اگزیما و گال نمیدونم فلان و هرچی که مثل سر سوزن گداخته شده این شیمی درمانی تو بدنش بوده. دستش بلند کرد گفت بارالله من آسیب دیدم ولی تو ارحم الراحمینی، تو به بندگان ظلم نمی کنی، تو ارحم الراحمینی. اگر معنیش اینه اگر رحم تو همینه که من مریض باشم و من شکی تو رحم تو ندارم که ارحم الراحمینی، من صبورم، شفا نمیخوام، اگر رحم تو اینه نسبت به من. حضرت یونس تو شکم نهنگ بود، زندانی شد. وقتی در شکم نهنگ قرار گرفت یک دفعه به خود آمد. خداوند مأموریتش داد بره پیش قومش، اونها رو ارشاد بکنه، هدایت بکنه. کم حوصلگی در آورد، قومش رو رها کرد، قرعه انداختن به ساحل، سوار کشتی شد، کشتی خراب شد. گفتن یک خطاکار تو کشتی، پرتش کردن چه هر چند بار قرعه مینداختن به اسم یونس در می آمد، انداختنش چه تو دریا. خداوند نهنگو فرستاد، گفت ببلعش. سبحان الله. چند تن آب میبلعه نهنگ؟ یونس هم یک رفت بالا. به مجردی که تو شکم نهنگ قرار گرفت یادش آمد که اشتباه کرده و یه معذرت خواهی بدهکاره. خودمون چند تا معذرت خواهی بدهکاریم به رب العالمین. اون خیلی بزرگواره. اگه کسی گفت بارالله من معذرت میخوام دیگه، به جایی که گوشمالش بکنه نوازشش میکنه و هدیه هم بهش میده. فاولئک یبدل الله سیئات حسنات. نه تنها گناه تو میامرزه بلکه گناه های 50 سالت هم تبدیل به حسنه میکنه، به پاداش میکنه برات. از این دیگه کریمتر، بزرگوارتر، سخاوتمندتر چرا نمیریم طرفش؟ یونس اونجا متوجه شد حضرت یونس که اشتباه کرده، یه معذرت خواهی بدهکاره. وقتی که در شکم نهنگ قرار گرفت یونس فریاد زد، گفت دیگه کسی نمیتونه اونو نجات بده. رفت تو اعماق اقیانوس. اون موقع خود دیگه زیر دریایی ها نبود که برن به کمک امداد و نجات، اینطوری نبود که تو اعماق اقیانوس بره. چه گفت یونس؟ لا اله الا انت سبحانک. نجات میخواست یا نمیخواست؟ کسی که داره غرق میشه نجات میخواد، ولی نگفت نجاتم بده، نگفت کمکم کن. خوب دقت بکنید به این معانی، به این باورها. گفت لا اله الا انت. توحید رو دوباره چه بیان کرد با تمام وجودش. لا اله الا انت، هیچ معبودی به حق که سزاوار پرستش باشه نیست به جز انت، به جز توی پروردگار. سبحانک، پاک و منزهید از هر گونه عیب و نقص و هر گونه خطا و هر گونه ظلم به بندگانت. اینی کنت من الظالمین، من به خودم ظلم کردم. سبحان الله، من به خودم ظلم کردم. اصلا تو این آیه تقاضایی هست برای که خدای کمکم کن من از شکم نهنگ در بیارم؟ نیست. لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، من از جمله ظلم کنندگان هستم. نگفت کمکم کن. به مجردی که این دعا رو گفت خداوند رو تسبیح کرد و تقدیس کرد و پاک و منزه شمرد و توحید رو محقق کرد دوباره و اعتراف به کوتاهی و تقصیر کرد که من به خودم ظلم کردم و نافرمانی تو کردم، قومم رو رها کردم، وظیفه‌مو انجام ندادم. رفت تو کما. سبحان الله.
همین دعا رو کرد رفت تو کما. خداوند به نهنگ گفت، به اون مخلوقش گفت بیا در سطح آب، بیا سطح آب، برو تا عمق کم، تا جایی که میتونید. آمد رو سطح آب، گفت حالا یونس رو چه پرت کن به ساحل. سبحان الله، یونس در حال کما بود، وقتی پرت شد به ساحل، آمد به سطح آب پرت شد. امواجی که بودن مثل این که 2 دست باشه یونس رو بلند کردن به ساحل گذاشتن. فانبتنا علیه شجرة من یقطین. فا و یاباست ستاره. فا فانبتنا علیه شجرة من یقطین. وقتی به ساحل افتاد دیگه بدنش خیلی، خداوند یک درخت کدوی رو سرش یقطین آرام شد. بعد خداوند دوباره فرستادش پیش قومش که بیشتر از 100,000 نفر بودن اون زمان و بعد از همدیگه لذت بردن. خدا بهش برکت داد.